جدایی طلبان ملی‌گرا و طرفداران حزب حاکم همگرایی و اتحاد کاتالونیا پس از ناکامی در کسب اکثریت مطلق در پارلمان محلی هنوز در فکر جدایی کاتالونیا از اسپانیا هستند. یکی از ساکنان این منطقه خود مختار میگوید نتیجه بهتری برای حزب حاکم همگرایی و اتحاد انتظار داشتم، یعنی کرسی‌های بیشتر در پارلمان محلی، اما با نتایج فعلی هم این حزب همراه با جمهوری‌خواهان چپگرا اکثریت بزرگی را در پارلمان محلی برای جدایی طلبان کاتالونیا به دست آوردند. آنها باید طرح تشکیل کشور مستقل کاتالونیا را پیش ببرند. شاید نتیجه به دست آمده مطلوب ما نباشد، اما کاملا روشن است که برخی احزاب جدایی طلب پیشرفت زیادی داشتند و باید همان کاری را انجام بدهند که جامعه میخواهد. همه طیف های احزاب ملی گرا از میان رو، راست و چپ باید برای تشکیل دولتی جدید تلاش کنند. خبرنگار یورونیوز در بارسلون میگوید برنامه‌های حزب حاکم همگرایی و اتحاد کاتالونیا که آرتور ماس رئیس دولت این منطقه خود مختار آن را شکل داده با حمایت فراگیر مردمی به مرحله لازم الارجاع شدن نرسید. این حزب نسبت به گذشته کرسی‌های کمتری به دست آورد و اکنون به حمایت گروه‌های سیاسی دیگری برای اجرای طرح برگزاری همه پرسی استقلال منطقه کاتالونیا از اسپانیا و تبدیل آن به کشور مستقل نیاز دارد.